دیروز بعد از یه مدت طولانی رفتم اینستاگرام، توی اکسپلور که داشتم میچرخیدم یه ویدیویی برام اومد بالا که برای ترید بود و یه بنده خدایی بودش که خب کانال ترید داشت و ترید آموزش میداد و حالا طبق گفته خودش 9 سال تجربه کاری داشت تعریف میکرد که روز قبلش چجوری حسابش رو کال کرده توی شرایط خاص و اینکه استاپ نذاشته و دقیقاً کارهایی رو کرده که خودش به دانشجوهاش خیلی تاکید داره که اون کارها رو نکنید و داشت میگفتش که توی شرایط خاص ممکنه که برای هر کسی پیش بیاد و داشت این قضیه رو نشون میداد که منیم که 9 سال تجربه دارم هم حسابم رو کال کردم و ربطی نداره که چقدر کارتو بلد باشی. من رفتم کامنتاشو خوندم، خیلی برام جالب بود. توی کامنت ها یه سری‌ها گفته بودن که اشکال نداره بود، دمت گرم و اینا، اونا که به کنار، ولی یه سری از افراد بودن که به دنبال ایراد میگشتن. خیلی‌ها گفته بودن که چطوری تو استاپ نذاشتی، چجوری اگه تو استاپ نذاشتی پس 9 سال کارت نیست، تو اگه 9 سال کارت بود حتما استاپ میذاشتی. نمیدونم، از این حرفا داشتن تخریب میکردن که تو این کاره نیستی و تو اینجوری هستی و داشتم به این فکر می‌کردم که خیلی از افراد انگار دوست دارن واقعا بهشون دروغ فروخته بشه، بهشون دروغ گفته بشه و با اون دروغا انگار خوشحالن، انگار مثلا سرخوش میشن و دوست دارن که چیزهای دروغ رو بشنون و واقعیت‌ها رو اصلا بهش توجه نمی‌کنن. اصلا به بطن حرف اون بنده خدا توجه نکردن که میگفتش که من حسابم رو از دست دادم با اینکه 9 سال تجربه دارم، استاپ نذاشتم، اشتباه کردم، داره اشتباهش رو به همه نشون میده. همه دنبال میمونن که تو اگر 9 سال تجربه داشتی استاپ میذاشتی، تو چرا استاپ ندادی، تو این کاره نیستی، تو اصلا. خیلی جالب بود واسم که بعضیا واقعا دوست دارن که بهشون دروغ فروخته بشه. درود عرض ادب خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. به لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز 10 آگوست 2026 هست و اولین روز هفته، روز دوشنبه. ما میخوایم طبق روال بریم لایف تریدمون رو انجام بدیم. امروز اخبار اقتصادی خاصی رو نداریم و بدون معطلی میریم پای چارت ببینیم که قیمت چجوری حرکت کرده و ما چجوری میتونیم که امروز کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید. بله، من چارت هفتگی رو آوردم خدمتتون عرض شود که ببینیم که کندل هفتگی چجوری بسته شده. می‌بینید که کندل فوق العاده قدرتمند بسته شده، اما انتهای هفته می‌بینید که فشار فروش روش بوده و احتمال اصلاح رو من میدم، چون این هفته هم با یک گپ نزولی کوچیکی باز شده. حالا میریم توی تایم‌های اصلی خودمون نگاه می‌کنیم، ولی تو تایم خدمتتون عرض شود که هفتگی می‌بینید که قیمت همچنان صعودی پرقدرت، کندل پرقدرت صعودی بسته شده، ولی فشار فروش رو داریم. بریم تایم‌های پایین ببینیم که تو این هفته چجوری میخواد حرکت بکنه. تایم روزانمون رو داریم خدمتتون عرض شود که سقف و کف روز قبل رو داریم، یعنی جمعه آخرین روز هفته پیش که به سقفش نتونست برسه. من مشخصشون هم میکنم چون فعلا اینا دور هست. من فعلا اینو میذارم اینجا چون ما توی تایم های بالا نزدیکترین نقاط واسمون مهم هست. احتمال نزول به شدت زیاده. خدمتتون عرض شود که الان اینجا یه FVG هم داریم، به این FVG هم میتونه برسه بعد بریزه، خیلی احتمالش بالا هست، ولی فعلا تو دل کندل آخر هفته پیش بود، یعنی این کندل جمعه داره حرکت میکنه دیگه. فعلا نزولی هم هست، میتونه که بیاد اصلا اینجا نوسان کنه، کف روز قبل رو ببینه، بره دوباره سقف رو ببینه، بعد مثلا بیاد پایین، یعنی توی رنجی حرکت بکنه. ولی من احتمال این که حالا تو این هفته بخواد این نقدینگی ها رو پر بکنه رو میدم. در صورت توی روزانمون میبینید که چطوری حرکت کرده. بریم توی 4 ساعته. توی 4 ساعته فعلا تو همین لگ خودمون هستیم. من مشخصش میکنم، یعنی کشمش جلوتر که چون فعلا توی همین لگ هستیم ادامه اینو داشته باشیم. توی 50% داره بازی میکنه. این FVG که من مشخص کرده بودم رو هم حالا فعلا اولش رو تاچ کرده دیگه، ابتدای FVG رو تاچ کرده و میتونه که حالا تا 50% هم بیاد اگر بخواد نزول بکنه، ولی خب بستگی به قدرت بازار داره دیگه. فعلا خیلی پرقدرت داره میاد پایین، کندل های پایین تر زده، نزولی زده
یه جورایی سقف و کف‌های پایین‌تره دیگه، می‌بینید؟ و اولین جایی که برسه احتمالاً کف روز قبل هست، کف جمعه که مهمترین نقطه هستش که میتونه بهش برسه. بعد به این FVG برسه دیگه. یعنی الان مهمترین جایی که بعد از اون کف روز قبل داریم این FVG هستش که اینجا هست. یعنی فکر میکنم که اگر بخواد حرکت بکنه این وان لگش باشه، از اینجا هم حرکت بکنه، یه طولگی اینجا میتونه که داشته باشه، یعنی تا اینجاها بیاد پایین، تا این اوردر بلاکه. توی 4 ساعته فعلا داره پرقدرت میاد پایین. بازار حدوداً یه 7-8 دقیقه دیگه باز میشه. ما تایم 1 ساعتمون رو میبینیم. بله، نقدینگی های سقف رو میبینید اصلا بر نداشته. سقف روز رو ما داریم و کف روز رو همین الان بهش رسید و داره ردش میکنه. من فعلا حضورتون عرض شود که همین کف جمعه رو حساب میکنم براش، برای 1 ساعته که میتونه کف مهمی باشه. فعلا نزولی هستیم، پرقدرت، نقدینگی به شدت زیادی داره پایین و احتمال شکست و رسیدن به نقدینگی های پایین زیاده. توی 1 ساعت هم مشخص کردیم فعلا توی حالت رنجی هستش که به کفش داره حمله میکنه دیگه. 15 دقیقه‌مون رو میریم میبینیم. من سقف و کف روز رو مشخص میکنم. ببینید اینجا نقدینگی داریم دیگه، تمام نقدینگی های اینجا هستش، یعنی میتونه حمله بکنه به این نقدینگی ها. خیلی تر تمیز هم هست، سه نقدینگی پایین رو بگیره خیلی پرقدرت میتونه بیاد بالا، ولی باید دید دیگه قدرت بازار چطور هست. خب کف روز رو شکوند، اینجا کف روز رو داشتیم ما. من فعلا کف رو مشخص نمی کنم، همون سقف رو مشخص میکنم فعلا تا ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. کف رو همین کف روز قبل رو میارم که معتبرترین کف ما هست بعد از کف روزمون، که حالا میتونه کف روز جدید بسازه دیگه. فعلا نزولی داره حرکت میکنه. این گپی هم که ساخته تو اول روز دیدید که رفت پرش کرد و داره میاد پایین. بریم تایم اصلی خودمون رو ببینیم. خب من نقاط رو مشخص کردم حدودی. در حال حاضر سقف مهم من اینجا شد الان که 50% سقف و کف روز بوده که البته فعلا شکوندتش. من این کف روز قبل رو هم میارم تو 5 دقیقه هم، چون نقطه معتبر من در حال حاضر اینجا هست. باید ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه بازار. میتونه حمله بکنه دیگه، ولی خب به سمت نقدینگی های بالا هم میتونه بیاد. میبینید الان ما نقدینگی زیاد داریم، باید دید که چطور میخواد حرکت بکنه. یا یه FVG هم البته اینجا درست کرده دوستان. این FVG خیلی مهمه، یعنی میتونه با باز شدنش بیاد اینجا این FVG رو بگیره و بخواد بریزه. ما منتظر میمونیم ببینیم چطور میخواد عکس العمل نشون بده. اخبارم که اخبار مهمی نداریم فعلا، که حالا صحبت از توافق و یه سری تنش ها هست توی منطقه، ولی اونجور که بخواد مشهود باشه فعلا نیست. معامله آخرین روزی هم که ما گرفتیم چقدر قشنگ اومد به نقطه تارگت ما رسید، رفت بالا، یعنی قشنگ اومد تارگت ما رو دید و رفت. خیلی جالب بود و من نقاط رو مشخص کردم. حدوداً 3 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من یه استاپ ریز میکنم، با باز شدن بازار در خدمتتون هستم. خب درود مجدد خدمت دوستان. کف روز رو شکوند. الان این کندل اگه کندل بغلیش رو تاچ بکنه، خب الان دیگه من اینجا کف برام حساب میشه. من کف اصلیم الان میاد اینجا. الان نسبت به این سقف و کف من میتونم که کارم رو انجام بدم. خب خیلی خوب شد که اینجوری تکلیف من رو مشخص کرد، چون نمیدونستم واقعا، نمیفهمیدم بازار رو. الان بهتر شد. خب 3 ثانیه دیگه بازار باز میشه. خیلی پرقدرت. من وارد معامله خرید شدم دوستان، خیلی هم زود وارد شدم، ولی دیگه میذارم ایستید این گپه دیگه، به خاطر اینکه احتمال برگشت به این گپ هست. ولی خب فکر میکنم ورود اون بهینه باشه، چون احتمال داره به این سقف و این نقدینگی ها برسه. باید دید دیگه.
منتظر میمونیم دیگه. ما کارمون رو انجام دادیم. یه ذره استاپ من یه در حد چند میل بزرگتر شد به خاطر این گپه. میخوام که زیر گپ باشه، میتونم از همینجا بریزه. میتونه برسه به پایین، احتمال داره که اصلا به استاپ ما هم بزنه و بخواد بره بالا. اگر هم بخواد بره بالا ممکنه اصلا از همینجا بخواد بریزه بیاد پایین. مهم اینه که ببینیم این کندل چطور میخواد بسته بشه. ما دیگه میپذیریم دیگه، هرچی که هست رو پذیرش جزو لاینفک این کاره. بپذیری میتونی باقی بمونی تو این بازار، نپذیری دیگه حذف میشی از این بازار. میتونستم این مقدار صبوری کنم تو ورودم، چون خیلی سریع داشت میرفت بالا. دیگه من طبق پلنم بالای سقفی که مشخص کرده بودم وارد شدم، دیدم با گپ هم باز شد. احتمال داره این گپ رو بخواد بیاد پر بکنه الان. بله استاپ ما رو زد، گپ هم پر کرد و الان احتمال حمله به سقف ها رو داره. بله میبینید که چطور داره حرکت میکنه، فعلا داره نزول میکنه. ما دیگه کارمون رو کردیم، بازم یه مقدار عجله چاشنی شد. من نمیدونم چرا وقتی یه مقدار دور میشم از بازار، مخصوصا اول هفته و دوشنبه ها، این بلا سرم میاد، ولی دیگه اجتناب ناپذیره دیگه. ولی احتمال خیلی زیاد میره بالا، چون اون حرکتی که کرد، اون نقدینگی که داشت رو فکر میکنم که بخواد برسونه. ولی ما دیگه با کارمون رو کردیم. این هم از معامله امروز ما. بله دیدید که معامله به چه شکل پیش رفت. یه مقدار عجولانه رفتم تو بازار، ولی احتمالش هم بود که بخواد حالا پرسرعت بره بالا. وقتی با اون نوسان اولیه وارد بازار میشید احتمال داره خیلی سریع بره، اصلا به تیپی 2-3 تون برسه. احتمال هم خیلی زیاد هستش که بیاد استاپتون رو بزنه. کلا ورود معامله توی لحظه اولیه بازار ریسک دیگه. شما یا اون ریسک رو میپذیری، سودش رو میگیری، یا ضررش رو میکنی. پذیرش اون ریسک است دیگه. من حالا پذیرفتم که سریع وارد بشم، چون احتمال دادم که شاید بخواد سریع بره نقدینگی‌های بالا رو بگیره، ولی فعلا داره تو همون نواحی بازی میکنه، هم میتونه پایین بیاد هم میتونه بالا بره. در صورت ما کارمون رو انجام دادیم، به خاطر اینکه اون ریسک اولیه رو من پذیرفتم دیگه، سرعت کار رفت بالا دیگه. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که من محتوای تولید می‌کنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم. بدرود.